نوید هستم. با یه ویدیو دیگه اومدم. امروز میخوام ساخت یه شمشیر رعد و برقی رو بهتون نشون بدم. خب برای ساخت شمشیر رعد و برقی ابتدا نیاز به 2 تا کاماند بلاک داریم که توی ویدیو قبلی کد کاماند بلاک رو نوشته بودم. /give @p command block. خب حالا توی این قسمت نیاز به یکی از اینا داریم. حالا یک کاماند بلاک اینجا میذاریم، بعد یکی از اینا باید اینجوری بذاریم. ببخشید یکی از اینا. خب دقت کنید که فقط باید اینجوری باشه، نمیتونه اینجوری باشه یا اینجوری. خب حالا توی کاماند بلاک اینوری اول اینجا رو میذاریم روی گزینه ریپیت و اینجا رو هم روی گزینه اولی. حالا کدی که اینجا باید بنویسیم رو من چون طولانیه زیر ویدیو نوشتمش. این ورم میذاریم روی ریپیت، اما اینو نه. این یکی هم کدش یه ذره طولانی تر. خب حالا وقتی من یه شمشیر دست میگیرم میبینید که رعد و برق میزنه. وقتی هم میذارمش کنار رعد و برق وای میشه. توجه داشته باشین که نباید زیاد از کاماند بلاک ها دور بشیم. برای خوشگلی هم میتونید دور تا دورش رو با هر بلاکی بپوشونید، هر چی که دوست دارید. من مثلا الان با بلاک طلایی دور اینو پوشوندم. حالا باید دقت کنید که اگر فاصله زیادی از کاماند بلاک ها دور بشیم شمشیر اثر نمیکنه. من الان مثلا اونجاست. خب تا اینجا هم میشه. حالا اینجا دیگه فکر نکنم. بعد چون الان من به فاصله زیادی از کاماند بلاک ها دور شدم شمشیر اثر نمیکنه، ولی اگر نزدیک بشم دوباره رعد و برق میاد. حالا برای مثال این گوسفند رو میکشیم. یا اینجا خب حالا یه چند تا لاما و اسب. همشون به فنا. ممنون از تماشایتون.